به نام خداوند بخشاینده مهربان سلام می‌فرستم بر یکایک دوستان، عزیزان، مستمعان، حاضران و غایبان و آرزومند نیکبختی و بهروزی همگان هستم و دعا می‌کنیم همراه همه روزداران محترم و نیایشگر که خداوند این ماه مبارک رو به حقیقت برای همه ما و همه ساکنان ربع مسکون مبارک گرداند و خیرات و برکات عظیم و فیوضات بسیار نصیب ما کند، علی الخصوص ما ایرانیان که در انتظار جهش ها و خیزش ها و جنبش ها و تحولات و چرخش های بسیار هستیم در کشورمان، و امیدواریم که این آخرین رمضانی باشد که ایام سختی رو پشت سر می‌گذاریم و پس از آن فرجی و فتوحی و گشایشی برای ما حاصل شود و به جای چهره های اندوهناک لب های خندان رو ببینیم و شاهد باشیم. امیدواریم که دشمنان هم در دشمنیشون ناکام بمانند و خداوند عقلی به حاکمان مستبد ما هم عنایت کند که با کارآمدی و کفایت و حسن مدیریت و با انصاف و با وجدان شرمگین به کار ملک و سیاست بپردازند. روز گذشته، یعنی روز جمعه پیشین، گود فرایدی بود، یا چنان که پاره‌ای از دیکشنری ها نوشتن گاد فرایدی، جمعه الهی، یعنی همون جمعه‌ای که بنابر روایت مسیحیان عیسی علیه السلام بر رفت مصلوب شد و پس از 6 ساعت که از به دار کشیدن او گذشت بر اثر خونریزی بسیار توأم با دردهای عضلانی فراوان و تشنگی بسیار، عاقبت جان سپرد و در آخرین لحظات خدا رو مورد خطاب قرار داد که God, why have you forsaken me؟ خدایا چرا مرا رها کرده ای؟ چرا به فکر من نیستی؟ و با گفتن این سخن جان به جان آفرین تسلیم کرد. او رو چنان که در اناجیل آمده است، مادرش مریم و مریم مجدلیه، همان خانمی که به دست عیسی تو به کار شده بود، و پاره از حواریون از دار پایین آوردند و شبانه به خاک سپردند. امروز که روز یک شنبه است که ایستر ساندی نامیده می شود، روزی است که باز بنابر روایت مسیحیان مریم و حواریون بر سر قبر عیسی رفتند برای زیارت. دیدند که قبر، سنگ روی قبر کنار رفته و قبر خالی است و از عیسی اثری و نشانی نیست. امروز در واقع روز بازگشت عیسی، اون هم به نحو بسیار معجز اجازامیزی به زندگی است، و چنان که اناجیل نوشتند عیسی به مدت 50 روز در میان دوستان خود میگشت و در یکی از جلسات ناگهان بر یاران حواریونش ظاهر شد و با اونها همراه بود و پس از 50 روز به آسمان رفت و برای همیشه این دنیا رو ترک گفت و وعده داد که ملکوت خداوند، The Kingdom of God، بر زمین گسترده خواهد شد. تلقی اولیه مسیحیان این بود که ملکوت الهی یا سلطنت الهی. به هر حال اونجا بودیم که عیسی علیه السلام از گور برخاست، به مدت 50 روز در میان یاران و حواریون خودشون بود و سپس به آسمان رفت. البته خب قرآن می دانید که در این زمینه، چنان که من در بحث‌های انجیل و قرآن گفتم، کلام مبهم و دو پهلویی داره. اونچه که صریح است این است که از قول یهودیان میگوید که و قولهم انا قتلنا عیسی ابن مریم، ما عیسی رو کشتیم، و بعد قرآن میگوید نه خیر، اونها نکشتن و اونها بردار نزدن، بلکه خداوند جان او رو گرفت. حالا این که واقعیت چه بوده به هر حال محل تفسیر است. باری ما درود میفرستیم به روح عیسی علیه السلام که از اولیاء بزرگ خداوند بود، حجت الهی بر زمین بود در دوران خودش، همچنان یکی از اولیاء بزرگ خداوند است
مورد احترام ماست و می توانید به روح او توسل بجویید و از او فتوح و عنایت بطلبید و ارتباط خودتون رو همچنان که با جان همه اولیا پیوسته می دارید و محکم و استوار نگه می دارید، با این روح بزرگ هم چنین باشید. برای همه مسیحیان هم دعا می کنیم، من که برای همه اهل زمین که از برکات و عنایات این ارواح مکرم و پاکان دو عالم برخوردار باشند و بلکه با دمیده شدن روح صلح آمیز و صلح طلب عیسی علیه السلام سایه جنگ قدری از سر کره زمین مرتفع شود و مدعیان پیروی از مسیح به حقیقت از او پیروی کنند. نمیگیم که اونچنان که عیسی گفت که اگر کسی سیلی به این روی تو زد، اون روی خود رو هم بگیر تا سیلی دیگری بر تو بنوازد، این رو انتظار نداریم، ولی انتظار داریم که به دیگران سیلی نزنند. باری از این مقدمه عبور کنیم. امشب اولین شب از شبهای احیا است، از شبهای آیست که لیلة القدر نامیده می شود و به عظمت و منزلت یاد می شود، و چنان که قرآن کریم می گوید قرآن در شبهای قدر نازل شده است. حالا بنابر بعضی روایات کلن، بر بعضی روایات بعضن، در این که آغاز نزول وحی در ماه رمضان بوده است هیچ شکی نیست، و در یکی از همون دورانهایی که پیامبر علیه السلام در غار حرا خلوت می‌گزید و مشغول مناجات بود تا اولین تجربه های دینی و اشراقی برای او حاصل شد، و در همونجا بود که چنانکه ابن هشام در سیره خود نوشته است، پیامبر گفتند در خواب بودم که جبرئیل بر من نازل شد و به من گفت که بخوان. گفتم نمیدانم چه بخوانم، و الی آخر داستان. به هر حال شبهای قدر شبهای عزیزی است، و چنان که بارها گفتم از در واقع در دهه سوم ماه رمضان واقع می شود که دهه سوم هنگام ثمر بخشی روزه ها و ریاضات روزداران است، وقتی که روح کاملا آماده شده، پاکسازی شده، تهذیب شده، تصفیه شده، آنگاه است که در دهه سوم شما برداشت می کنید از اون کاشتی که قبلا داشته اید و به وضوح می بینید که چگونه روح شما یک شعله های نورانی بر می کشد و موجب تقرب شما به درگاه خداوند می شود. شبهای قدر در تمام این دهه آخر یعنی دهه سوم پخش است. حالا به مثل گفتند که شب 21، شب 23، شب 27 و بلکه بنابر نظر پاره از عارفان شبهای قدر در تمام رمضان بلکه در تمام سال در گردش است و ربطی به شب و روز نجومی و تقویمی ندارد، بلکه ربط دارد به حالت روزداران. برای بعضی ها شب قدر چون زودتر حاصل و قائم می شود، و برای بعضی ها دیرتر، و برای بعضی ها هم ممکن است متاسفانه هیچگاه حاصل نشود، یعنی اون معراج و اون پرواز روحی صورت نگیرد. چنان که در باره از روایات داریم که کم من صائم چه مقدار روزدارانی که بهره ای از روزه ندارند مگر تشنگی و خستگی. خدا نکند که ما جزو اون گروه باشیم، اما باید احتیاط و حذر کامل کرد که چنان نشود، بلکه برخوردار از عنایات و کرامات الهی باشیم، دیگران رو هم قسمت کنیم، هم اگر به لحاظ روحی واجد قوتی تازه‌ای و کمالی شدیم با دیگران در میان بگذاریم، هم اگر در دعاهامون بیتوانیم دیگران رو شریک کنیم و از هر جهت خیر ما هم به دیگران برسد. تنگ دستان رو هرگز نباید فراموش کرد که یکی از مهمترین حکمت‌های روزداری این است. تنگ دستی هایی که اکنون در کشور ما متاسفانه آمده، و لذا کسانی که میتوانند، اغنیا، کسانی که دست گشاده‌ای دارند، باید بدانند که این یک فرصت الهی است که برای آنها پیدا شده
تا بتوانند از خود چیزی بزنند و به دیگری ببخشند و همچنان که راحت و رفاه خود و خانواده خود را می‌خواهند در فکر رفاه و راحت خانواده‌های دیگر باشند. با اجازه دوستان از این مقدمه هم عبور می‌کنم و واقعا التماس دعا دارم و نیازمند دعای نیکخواهان هستم. به سراغ مولانا می‌رویم. قبلا هم اشاره کرده بودم مولانا در میان عارفان ما از کسانی بود که با روزه داری و با گرسنگی انس بسیار داشت. در این عمل، در این عبادت کمال خود رو بیشتر می‌یافت. همچنان که ما از حافظ در می‌یابیم و از اشعار او، دست کم در اون دورانی که اهل عبادت و عرفان بوده است، او با سحرخیزی انس بسیار داشته است. و همچنان که در یکی از سخنان خود آوردم، هر کسی باید کشف کند و به دست بیاورد که عبادت ویژه او چیست. ما از همه عبادات بهره یکسان نمییابیم. بعضی از عبادات برای روح ما مناسب تر است، درست مثل غذاهایی که همه رو یکسان نمیپسندیم. بعضی ها رو با مزه میخوریم و نوش جان میکنیم، بعضی ها رو هم برای تکلیف، برای گرسنگی، برای اینکه زخم معده نگیریم، برای اینکه از گرسنگی قش نکنیم. در عبادات هم همینطور است، اونها هم غذاهای روح هستند. بعضی غذاها در بعضی ها بهتر و بیشتر اثر میکنند، در بعضی ها کمتر. اونچنان که ما از احوال بزرگان دین در میابیم، این چنین بوده است و پاری از عبادات رو بر مبنای تکلیف به جا می آوردن، اما پاره ها رو از سر شوق، از سر ذوق و از سر انگیزه قوی، چون اونها رو می جنباند. عبادت واقعی آن است که شما رو بجنباند، تکان بدهد، یک تحول و ترانسفورمیشن قوی در شما ایجاد کند. باز مثل اشعار می مونه، شما اشعار شعرها رو که می خونید، بعضی هاش به جان شما می نشینه، با شما سخن میگه، ولی بعضی ابیات هم هست معمولیست و اون تأثیر فوق العاده رو نمیگذاره. باز مثل خود قرآن میمونه، مثل کتاب های مقدس میمونه. شما قرآن رو که میخوانید، بعضی از آیاتش یک مرتبه مثل یک پیکانی که متوجه شماست میاد و بر دل می نشیند. بعضی ها هم نسبت به شما عادیست و در مورد افراد مختلف مختلف است. در عبادات، در کارهای نیک، هر چه که هست، چه مستحب چه واجب، اون رو بجویید و اون رو عمل کنید که چنان که گفتم شما رو می جنباند، تکان می دهد، بر سر شوق می آورد، بهرش رو همون موقع می گیرید، همون موقع نقد می شود. به تعبیر حافظ که گفت که غلام پیر مغانم ز من مرنج شیخ، چرا که وعده تو کردی او به جا آورد. بعضی از عبادات وعده‌ای هستند، یعنی پاداششون رو گفتن در آخرت میدهند، انشاءالله خداوند میدهد، اما بعضی ها نقده، همینجا شما پاداشش رو میگیرید. امیدوارم که چنین باشد و در کشف عبادت ویژه خودتون کوشا و توانا باشید. عبادت هم فقط صورت خاص نماز و صوم و صلات و اینها ندارد. اون جراحی که برای خدا جراحی میکنه، معلمی که برای خدا تعلیم میکنه، همه اینها میتواند وقتی که خالصا لوجه الله باشه عبادت باشه و این عبادت ها میتواند جانی رو و بلکه بر اثر اون جان جهانی رو عوض کنه. بسیار خوب، میرسیم به قصه ای که مولانا سفرهش رو برای ما گشود. اون زن جفاکاری که شوهر خود رو آزار میداد و شوهر او رو تحمل میکرد، اون زن جفاکار که شوهر عارف و صوفی خودش رو تبلخار میخوند، مفتخار میخوند، کیفت اللیل و بطال النهار میخوند و با خشم و عصبانیت مهمانان رو از خانه میراند. کسی آمد به دیدار او و خانم باز همچنان سخنان ناروا و ناسزا رو در حق شیخ گفت. مولانا هم البته در اینجا کم نگذاشت، آمد به طرف شیخ ایستاد و با لحن بسیار تندی گفته برید اون لب و حلق و دهان کو کند تف سوی ماه آسمان، تف به رویش باز گردد بیشکی، تف سوی گردون نیابد مسلکی. و بعد در
بیان منزلت و مقام شیخ گفت که رزقها هم رزقخاران ویند، میوه ها لب خشک باران ویند، اینها رو خواندیم و پشت سر گذاشتیم تا به اینجا رسیدیم که این مرد که به دیدار شیخ آمده بود چنان خشمگین شد که به این خانم گفت که اگر نبودی نسبت زین سرا پاره پاره کردمی این دم تو را. اگر تو نسبتی با شیخ نداشتی و خانم این خانه نبودی، همکنون تو رو پاره پاره و شرح شرحه می کردم. دادمی آن نوح را از تو خلاص، تا مشرف گشتمی من در قصاص. اون نوح زمانه را، یعنی شیخ را، شیخ ابوالحسن خلقانی را از دست تو خلاص می دادم، بعدم به قصاص تو من رو می کشتن. تازه این تشریف من بود، شرف من بود که به خاطر اون شیخ کشته شدم. لیک با خانه شهنشاه زمن، این چنین گستاخی ناید زمن. رو دعا کن که سگ این موتنی، ورنه اکنون کردمی من کردمی. خب تا اینجا خوانده بودیم و اینجا بود که جناب مهمان یا مرید از خانه شیخ بازگشت، فهمید که شیخ در خانه نیست. به درون خانه هم که راهی ندارد، آمد و در کوچه و خیابان سراغ شیخ رو از مردم می گرفت. واگشتن مرید از وثاق شیخ و پرسیدن از مردم و نشان دادن ایشان که شیخ به فلان بیشه رفته است. بعد از آن پرسان شد و از هر کسی، شیخ را می جست از هر سو بسی. پس کسی گفتش که آن قطب دیار رفت تا هیزم کشد از کوهسار. این هم جزو فضائل جناب شیخ که خدمه و حشمی نداشت که برای او بروند و بیاورند و پیش شیخ بنهند و دست او رو ببوسند و پس و عقب عقب خانه رو ترک بکنند. نه، خودش میرفت و هیزم کشی و هیزم کنی میکرد. اون مرید ذوالفقاراندیش تفت در هوای شیخ سوی بیشه رفت. مرید ذوالفقاراندیش یعنی مریدی که دوست داشت، که ذوالفقاری می داشت و مثل علی خانم و همسر جفاکار ناسزاگوی شیخ رو به سزای خود می رسانه. تفت یعنی به تندی و به سرعت در هوای شیخ سوی بیشه رفت. دیو می آورد پیش هوش مرد، وسوسه تا خفیه گردد مه زگرد. ولی بالاخره سخنان اون زن در این مرد اثر کرده بود. شیطان هم آمده بود و تأثیر اون سخنان رو صدچندان میکرد. دیو یعنی شیطان می آورد پیش هوش مرد، وسوسه میکرد تا خفیه گردد مه زگرد، برای اینکه ماه رو زیر گرد مخفی کند. منظور از ماه یعنی شیخ و گرد یعنی همین گرد و غبارهای وسوسه. ذهنش و ضمیرش رو غبارآلود کرده بود. با خودش این مرد، این مرید چنین فکر میکرد که خب اگر این شیخ شیخ واقعی است، پس چرا زنش به او ارادتی نمیورزه، اعتقادی نداره؟ که این چنین زن را چرا این شیخ دین داردن در خانه یار و هم نشین؟ این آقا چرا یه همچه زنی داره؟ زد را با زد ایناس از کجا؟ ایناس این اونس. با امام الناس نسناس از کجا؟ گفت این دوتا زد، این آقا و خانم که زد یک دیگرن، چطور با هم اونس گرفتن، معانست دارن، زندگی میکنن؟ نسناس، نسناس یعنی میمون. نسناس با ناس یعنی با مردم چه نسبتی دارد؟ میمون چرا باید با آدمیان زندگی بکند؟ نسناس، ما در روایات داریم که، و این رو مرحوم اقبال لاهوری هم آورده است، که قبل از این که خداوند ناس رو خلق کنه، بر روی زمین نسناس بودند. حالا اونایی که طرفدار تئوری داروینیان، شاید هم از این روایات بعدشون نیاد، چون که بعضی ها اینها رو آوردند که بگویند که در روایات هم مؤیداتی پیدا میشه. من هیچ طرفگیری و جانبداری نمی کنم، اما کلمه نسناس بر اینجاها به کار رفته. نسناس یعنی یه قومی که مثل ناسن، مثل آدمیانن، اما آدمی نیستن و گفتن که خلقتشون مقدم بر خلقت آدمیان بوده است. زد را با زد ایناس از کجا؟ با امام الناس نسناس از کجا؟ اینا رو هی با خودش میگفت، این وسوسه ها در جان او میجهید و
و او را آزار میداد، باز او لا حول میکرد آتشی، باز میگفت لا حول ولا قوت الا بالله، باز استغفر الله میگفت که این فکرها چیست که من میکنم، که اعتراض من بر او کفر است و کین. حتی اعتراض این رو خب صوفیان همیشه میگفتن، حتی در دل مرید نباید بر شیخ اعتراض کنند، ظاهر و در حضور که هیچ، حتی در دل باید هر اعتراضی، هر انکاری، هر اشکالی به خاطرش رسید باید او رو دفع کند و بگوید که این از نقصان فهم من است و الا در شیخ عیب و نقصی نیست. باز او لا حول می کرد آتشین، که اعتراض من بر او کفر است و کین. من که باشم با تصرفهای حق، که برارد نفس من اشکال و دق. دق یعنی کوبیدن، دق الباب یعنی در رو کوبیدن، و دق به معنای طعن زدن هم هست، یعنی شما کسی رو که سرزنش میکنی، به سرش میکوبی، میگن دق میکنی. من که باشم، من کیستم که بخوام طعن و دق بزنم بر شیخ و بر کار او اشکال بگیرم یا وسوسه‌ای من رو بر علیه او برانگیزد. باز نفسش حمله می آورد زود، زین تعرف در دلش چون کاه دود. اونو می گفت، دوباره در دلش باز نفس حمله می آورد، کاه دود یعنی مثل دودی که از کاه بلند میشه، در دل او قلقله بود و دود و گرد و غبار و تاریکی و سیاهی و تیرگی و وسوسه های شیطانی، وسوسه هایی که هر دم میخواست اینا رو دفع کنه، بیرون بریزه و ذهن و ضمیرش نسبت به شیخ صاف و پاک باشه، ولی اون سخنان همسر شیخ نمیگذاشت و او رو بر آتش نشانده بود. باز نفسش حمله می آورد زود، زین تعرف، تعرف یعنی معرفت، یعنی آگاهی، یعنی از اون آگاهی که پیدا کرده بود، یعنی اون حرفایی که همسر شیخ زده بود و او نسبت به اونها آگاه شده بود، همون اندک دیتا، اطلاعات، این را آسوده نمیگذاشت و مثل کاه، کاهی که آتش گرفته، کاهی که خیسه و خوب نمیسوزه، دود میکرد و تمام فضای سینه او رو غبارآلود میکرد. که چه نسبت دیو را با جبرئیل، که بود با او به صحبت هم مقیل. پیش خودش میگفت اگر این زن دیو است، اگر اون شیخ جبرئیل است، اینا چجوری میتونن با هم زندگی بکنن؟ مقیل یعنی خوابگاه، از همون قیلوله میاد، قیلوله یعنی خوابیدن، خواب نیمروز. مقیل یعنی جایی که میخوابن، یعنی بستر. چطور اینا میتونن هم بستر باشن؟ چون تواند ساخت با آذر خلیل، چون تواند ساخت با رهزن دلیل. آذر بعضی ها گفتن پدر ابراهیم بوده، بعضی ها گفتن عموی ابراهیم بوده. این که در قرآن پدر ابراهیم نامیده شده است، اما چون مطابق پاره از روایات نسل و صلب همه انبیا باید پاک و پاکیزه باشه، مفسرین گفتن که اب در اینجا به معنای عموه، نه پدر. البته اینجا اختلاف است، مفسرین شیعی مبتنی بر پاره از روایات گفتن که چون در قرآن کلمه آذر آمده، قال ابراهیم لابیه آذر، ابراهیم به پدرش گفت، گفتن نه این پدر واقعش نبوده، منظور عموه. حالا هر چه میخواد باشه، به هر حال اون آذر قبول نداشت ابراهیم رو، پدرش باشه عموش مخالف ابراهیم بود و پیرو او نبود. چون تواند ساخت با آذر خلیل، چون تواند ساخت با رهزن دلیل. دلیل رهنما، بلد راه، بلد راه و راهنما که نمیتونه رفیق راهزن باشه. باری این گفتگوهایی بود که با خودش میکرد و در طول راهی که میرفت تا شیخ رو پیدا کنه، یافتن مرید مراد را و ملاقات او با شیخ نزدیک آن بیشه. من اینجا نکته ای رو عرض کنم خدمت عزیزان، قبلا هم گویا گفته باشم. ببینید، صوفیان به کسی که تازه وارد جاده سلوک معنوی می شد مرید می گفتن. این مرید، البته امروز ما بیشتر به کسانی می گیم که مرید یه نفری، یعنی مثلا رفتن و دست
اطاعت به او دادن. ممکن البته آخر راه به همینجا بی انجامد، ولی کلمه مرید از اراده میاد. کسی که ببینید اینو درست در مقابل عالم میگذاشتن. الان امروز کسی که دانشگاه میره، مدرسه میره، ما چی میگیم؟ میگیم دانش آموز، میگیم دانشجو. گذشتگان میگفتن طالب علم. کلمه طالب و همین طالبان که میشناسیم، اینا همین طالب علمن. در گذشته طالبان علم یا طالب علمان، به اونا طالب میگفتن. اما به این کسانی که میرفتن در خانقاه، نه در مدرسه، میرفتن در خانقاه و خرقه میپوشیدند و دست ارادت به یک شیخ میدادند و مشغول ریاضات ویژه میشدند، به اینها مرید میگفتند. یعنی این علم و اراده رو در مقابل هم مینهادند و این بسیار مهمه، چون اراده منشأ عمل است، علم منشأ عمل نیست. علم مثل اینکه شما بدانید که زمین کروی است، بدانید که 9 تا سیاره داریم، بدانید که قوانین فیزیک چیست، شیمی چیست، اینا همه علمه. اما اونی که شما رو به عمل برمی انگیزه اراده است. و اون چه که نزد صوفیان و عارفان مهم بود این بود که اراده شما رو به جنباند بر عمل، نه اینکه یه علم تازه به شما بدهن. اونا این چنین معلمانی نبودن. شمس تبریز وقتی که به مولانا رسید درس به اون نداد، که علم تازه به اون نداد. به لحاظ علمی مولانا از او خیلی برتر بود، معلم بود، خودش فقیه بود، مدرس بود، ادیب بود، خطیب بود، همه اینجور چیزا. شمس که در این مراتب و مدارج وجود نداشت، او اراده مولانا رو تقویت کرد. اون اراده خیلی مهمه. این بود که مولانا مرید شد. یعنی به او گفت درس بس، علم بس، کتاب خوندن بس، اینا به جای خود کافیه، برو تقویت کن اراده خودت رو برای اینکه کارهای تازه بکنی. یکیش همینه که دیگه کتاب نخونی. این اراده میخواد، باید جلوی خودت بیستی، اسیان کنی علیه خودت. توبه یکی از کارهای ارادی است دیگه. این که میگن اولین مقام سلوک توبه کردنه، یعنی اراده کردن برای تهذیب نفس، برای بازنگشتن به گذشته و برای طغیان کردن علیه خود و اون خود پیشین رو، اون جامعه آلوده پیشین رو درآوردن و جامعه نوین پوشیدن. اینا همش اراده میخواد. بعد طلبه، بعد غیره غیره غیره. اینا هم البته زیر نظر یک شیخ که راهنمای عمل شما باشه. به این دلیل اینها رو مرید میگفتن. مرید امروز مقدار معنای بدی پیدا کرده. عرض کردم به معنای یک تابع ذلیلی که مخصوصا تو طبقه روحانیت و اینها. نه مرید یعنی کسی که بنا رو بر اراده کردن نهاده است، نه بر درس خوندن. بگذاریم از این که خب گاهی در نظامات صوفی و بعضی خانقاها اصلا درس خوندن رو حرام میکردن بر صوفیان، که قبلا هم براتون گفتم که غزالی در اینجا فتوای خیلی روشنی داره و به صراحت میگوید که معنی نداره که بگیم صوفی نباید درس بخونه. معلوم بود که در روزگار او این یک شیوه شایعی بوده. باری به کلمه مرید توجه کنید. یافتن مرید مراد را و ملاقات او با شیخ نزدیک آن بیشه. اندرین بود و که شیخ در این احوال و افکار بود که شیخ نامدار زود پیش افتاد بر شیری سوار. شیر غران هیزمش را می کشید، بر سر هیزم نشسته آن سعید. تازیانش مار نر بود از شرف، مار را بگرفته چون خرزن به کف. خرزن یعنی شلاقی که با او خر رو می زنن، تازیانه. خب این داستان به این شکل چند گونه و به از طرف چندین نفر نقل شده است، یعنی در مورد صوفیان مختلف. معلومه که یک الگوی بوده، یه الگوی بوده برای اینکه شیخی رو صاحب کرامت بشمارند. غزالی در احیاء العلوم بدون اینکه بخواد تصدیق کنه این حکایات رو میگوید که تو هم اگر بر سگ نفست پیروز بشی،
در حکم همین است که سوار شیر شدی. سوار شیر شدن معناش این استش که بر قوای شهوت و غضب مسلط شدن. اینجا مولانا این رو به صورت یک واقعیتی، همطور که در تذکرت الاولیاء عطار هم آمده، به صورت یک واقعیتی بیان کرده است. و این از چنان که گفتم در مورد چندین شیخ این کرامت گفته شده. دید که بله، جناب شیخ یک شیر قرآنی در خدمت اوست، هیزم ها رو گذاشته روی پشت این شیر و خودش هم رفته بر سر هیزم نشسته، بالای هیزم ها نشسته و بعدم یک ماری رو به دست گرفته که به صورت تازیانه، که با اون تازیانه لابد شیر رو میزند و هی میکند و به پیش میراند. اینجا که میرسه مولانا، این رو من عرض بکنم، ما یه تأسف است که صوفیان این همه، صوفیان که میگم سفله صوفیان است، صوفیان نسبتاً سطحی رو منظور دارم، که این همه برای نشان دادن بزرگی بزرگانشون متوسل به این جور کرامات عجیب و غریب و خرافی و افسانه آمیز میشدن و به دنبال اونها هم متدینان، نه در مورد مشایخ خودشون بلکه در مورد امامان، همین جور معجزات و کرامات رو نقل میکنن. اینجا باید گفت آفرین بر معتزله اعتزالیان، مطلقاً هیچ کرامتی رو قبول نداشتن و میگفتن هیچ کدوم اینها درست نیست و روا نیست، نه به لحاظ تاریخ، اصلا میگفتن عقلاً باطل است و اینها رو دنبالش نرید. خیلی اونا مزاج عقلانی صلب قویی داشتن و واقعاً یکی از نکته های بسیار مهم در روزگار ما برای جماعت متدین این است که این مشرب عقلی اعتزالی رو در پیش بگیرن. این جور کرامت تراشی ها که رواج پیدا کرد میان شیعه، میان اهل سنت، میان صوفیه، و اینا در واقع از بزرگان خودشون یه جادوگرانی ساختن که برای نمایش مردم، سرگرم کردنشون، مرعوب کردنشون، این نمایش ها رو میدادن. کمتر کسی است که مثلا از امامی یا از پیامبر علیه السلام یک سخنان حکیمانه رو نقل کنه و اینو نشانه بزرگی اونها بدانه، یا یک رفتار اخلاقی رو در یک دوراهی یا چند راهی نقل کنه و این رو نشانه بزرگی اونها بدانه. همش از همین معجزات که یک کسی به امام حسن مثلا اهانتی کرد، ایشون یه فت نگاه بهش کرد، گفت برو نگاه کن به خودت، دید مرد بود زن شده. مثلا چیزهایی که علاوه بر این که موجب وهن و اهانت است، سر تا پا دروغ است و افسانه است و خرافه رماننده است و اینا رو نشانه این بزرگان میدونست. خب اینا که باشه که جادوگرها که از اینا بهتر انجام میدادن. بله، صوفیان هم این چنین است. یه ژانری بود در ادبیات ما که اینها بر حال خوراکشون بود و تذکرت الاولیای ما پر از این قصه هاست و باید بسیار حذر کرد که مبادا اولا بزرگی اون بزرگان رو در اینها بدانیم، ثانیا اینها رو باور کنیم و فکر کنیم به خداوند نزدیک شدن یعنی واجد این قدرت های ساحرانه شدن. اینا نیست معنای قرب الهی. که فرض کنید حالا یک کسی هم مثلا کف جلو پاش جفت شد، یا نمیدونم دل شما رو خواند، اشراف بر ضمایر داشت، فهمید که شما در ذهنتون چه میگذرد، یا مثلا حتی مرده ای رو زنده کرد، اینا که هیچ نشانه نزدیک شدن به خداوند نیست. اینا یه قدرت های طبیعی است که شخص میتواند داشته باشه، کسب کنه. بعدش هم ما در روزگار تکنولوژی زندگی میکنیم. شما ببینید با تکنولوژی کارایی میکنن که برابر 100,000 برابر این معجزه هایی که برای این و اون نقل میکنن. اینا که دیگه نباید چشم ما رو بگیره و بسری. و از همه مهمتر این که نباید فکر کنیم که اینا دلیل خوبی یه آدمه، دلیل بزرگی یک انسانه، دلیل تقرب او به خداوند است، نتیجه عبادات اوست. اصلا و ابدا این فکر خطرناکترین فکر است و به طور کامل ما رو از جاده هدایت دور میکنه. یعنی اصلا درک غلطی به ما میدهد از حقیقت شریعت و طریقت و تصوف و عرفان و سلوک عبادی و معراج نبوی و امثال اینها.
و من بارها براتون گفتم که ابن خلدون گفت پیامبر دو تا معجزه داشتی که قرآن بود، یکی همچی ائتلاف دادن و دوستی برقرار کردن میان قبایل متخاصم عرب، تموم شد و رفت. از این معجزاتی که جادو و از دست پیغمبر مثل شاهلوله آب می اومد و از این حرفا در کار نیست. مردم زمانه هم با پیامبر هیچ وقت چنین برخوردی نداشتن که هی برن بگن آقا معجزه ای کن منو شفا بده، معجزه ای بکن من مثلا همسرم باردار نمیشه باردار بشه، بچه دار بشه، معجزه کن اون دوست من مرده اونو زندش کن. چنین تلقی از پیامبر نداشتن، خودشان همچین ادعایی نداشت که حل کن تو الا بشرن رسولا، از من چی میخواید؟ من یه بشرم و رسولم، من که ظاهر نیستم. این تلقی ها و توقع ها چیست؟ اما خب این ذهن خرافه باف دین معیشت اندیش آدمیان رو به دنبال این اسطوره ها روان میکنه و عظمت دیانت رو هم در این چیزها میبینه که خب خیلی باید حذر کرد از اینها. و چه مقدار لافزنان و مدعیان دروغینی که با اینجور شعبده بازی ها مغازه داری میکردن و فریبکاری میکردن و آدمیان رو به دام میانداختن و مرید بازی میکردن. روزگار ما همچنین است، در روزگار گذشته هم بوده است و جز با این گوهر ناب عقلانیت و انتقاد، یعنی عقل نقاد، نمیتوان جلو اینها رو گرفت. او پادزهر اینهاست. آدمی که عقل خودش رو تعطیل میکنه و زود باور و سطحی اندیش میشه، البته دل میسپارد به این یاوه ها و خرافه ها که از اونها باید پرهیز کرد. دین معرفت اندیش، دین تجربت اندیش از این گونه خرافه اندیشی ها البته دور است و شما رو پرهیز میدهد. خب حالا مولانا قصه رو ادامه میده، این رو از ظاهر به باطن میبرد و این باز کاری است که عموم، یعنی مولانا یکی از شگردهاش در تعلیم همین است. وقتی از موسی و فرعون سخنی میگوید، میگوید که این موسی و فرعون در هستی توست. موسی و فرعون تاریخی رو رها کن، یک موسی و فرعون سابجکتیف و درونی بفهم از اون، که موسی و فرعونی با هم در جدالن، هابیلی و قابیلی در وجود تو با هم در جدالن، نمرودی و ابراهیمی در جدالن و هاکذا و هاکذا. صحنه نبرد اونها روان ماست و تو ببین طرف کدوم می ایستی، طرف قابیل میری یا هابیل، طرف موسی میری یا فرعون، و قص علی هاذا. و یقین میدان که هر شیخی که هست هم سواری می کند بر شیر مست، گرچه آن محسوس و این محسوس نیست، لیک آن بر چشم جان ملبوس نیست، یعنی پوشیده نیست. صد هزاران شیر زیر رانشان، پیش دیده غیب دان هیزم کشان، لیک یک یک را خدا محسوس کرد، تا بیند نیز او که نیست مرد. میگه همه مشایخ سوار شیرند. این سوار شیر یعنی همون شیر نفس، همون شیری که میخواد اونها رو بدرد و اونها او رو مهار کرده اند. بهتر است بگیم گرگ نفس به هر حال. ولی این یکی رو خدا محسوس کرد، به صورت محسوس در آورد، تا حتی اونهایی که چشم جانبین ندارند هم ببینند، و الا حاجت نیست برای جانبینان، چون اونها میبینن که این شیخ چگونه اون نیروهای شیطانی رو مقهور خود کرده و بر اونها سوار است. و اصلا شیخ بودن هم به همین است که شما شیطان رو مقهور خودتون کرده باشید، اونچنان که از پیامبر منقول است که گفتن اسلم شیطانی علی یدی، شیطان همه شیطانی دارن. بعد از ایشون پرسیدن خود شما چطور؟ گفت بله منم دارم، ولی من شیطانم رو تسلیم خودم کردم. بلا همه یک شیطانی دارن که دائما با او در نبردن. نفس مطمئنه وقتیست که چی؟ که این شیطان تسلیم شما می شود و نبرد درونی خاتمه پیدا می کنه. یعنی این تعارض با شیطان و این جنگ با شیطان
ادامه دارد تا شما به اون اطمینان یعنی سکینه برسید که دیگه صحنه جنگ و نبرد و پرخاش و تخاصم رخت بربندد و شما سوار بر مرکب نفس آرام بدون مخالف و معارض به پیش بتازید و به مقصد برسید. اون نفس مطمئن است که در اون جاست میگه که یا که سوی جنت من و ادخلی فی عبادی و ادخلی جنتی. لیک یک یک را خدا محسوس کرد تا که بیند نیز او که نیست مرد، یعنی چشم الهی ندارد، دیدش از دور. و داستان برمیگرده، شیخ از دور این مرید رو دید و بخندیدن خدیف، خدیف یعنی خواجه پادشاه، گفت آن را مشنو، اون حرفای او رو نشنو، ای مفتون دیو، از ضمیر او بدانستان جلیل، هم ز نور دل بلی نعمت دلیل. با نور دل خود اون شیخ ضمیر اون مراد رو دریافت و نور دل نعمت دلیل است، یعنی بهترین راهنماها و رهبرهاست. آن بر وی یک به یک آن زوفنون، آن چه در ره رفت بر وی تا کنون. بعد از آن در مشکل انکار زن، برگشادون خوش سراینده دهن. اولا براش گفت که در طول این مسیری که آمدی، سفر از جایی که راه افتادی آمدی پیش زن من رفتی، با این و اون سخن گفتی، همه رو برای اون نقل کرد، یعنی گفت من همه در تمام این مسیر همراه تو بودم. بعد گفت اما مشکل انکار زن، این که زن منکر من است و مرا قبول نداره، حالا برگشاد اون خوش سراینده دهن، کان تحمل از هوای نفس نیست، آن خیال نفس توست، اونجا مایست. این که میبینی من این زن رو تحمل میکنم از هوای نفس نیست، یعنی نه به خاطر اینی که مثلا جمالی داره، نه به خاطر اینی که مالی داره، نه به خاطر حرف مردمی که مثلا من اگر این رو طلاق بدم پشت سر من چه حرفا میزنه، نه این حرفا نیست. من مخصوصا نگهش داشتم، گر نصبرم میکشیدی بار زن، کی کشیدی شیر نر بیگار من. اگر من این زن رو و جفاهای او رو تحمل نمی کردم، شیر هم رام من نمی شد. من توانستم با صبوری نفس خودم رو رام کنم و تحمل جفای زن بکنم و زن دیگه در اینجا حالا هر کسی میتواند باشد، حالا این قصه در مورد این زن و شوهر بوده، تحمل جفای خلق بر کلی. گر نصبرم میکشیدی بار زن، کی کشیدی شیر نر بیگار من. اشتران بخته ایم، اشتر بختی، بختی کلمه عربی است، بختی یعنی تیز رو. اشتران بخته ای من در سبق، سبق یعنی مسابقه. بعضی هم گفتن منظور از سبق یعنی از ازل، نه، ما اشتران تیز دوی هستیم در مسابقه، مست و بی خود زیر محمل های حق، مثل شتر مست ما می دویم و می خواهیم که از همه هم پیش تر برویم و جلو بزنیم. من نیم در امر و فرمان نیم خام، تا بیندیشم من از تشنیع عام. من از تشنیع عام یعنی از بدگویی عامه مردم نمی ترسم. من در نیم خام نیستم در فرمان برداری، یعنی پختم، تمام قد برای فرمان برداری استادم. این که دیگری من رو ملامت کنه، طعن بزنه، تشنیع بکنه، شنعت بزنه، اصلا اینا برای من مطرح نیست. عام ما و خاص ما فرمان اوست، جان ما بر رو دوان جویان اوست. عام و خاص اصلا برای ما معنی نداره، این جزو خواستن، جزو عوامن، چی بیگن، چی میگن اینا همش. ما فقط نگاه به فرمان خدا میکنیم، نه به حرف دهن خاص، نه به حرف دهن عام. و جان ما بر رو دوان جویان اوست، فردی ما، جفتی ما نز هواست. اگر فرد بمانیم یعنی مجرد و غیر متأهل، اگر جفت بشویم یعنی همسر اختیار کنیم، اینا از روی هوا نیست. جان ما چون مهره در دست خداست،
همه اینها از فرمانش از جای دیگری میاد، کمند دیگری بر گردن ماست که ما رو به اون سو میکشاند. تو دفتر اول یادتون باشه اونجا در داستان اون کسی که میخواست علی رو بکشه و علی با او مهربانی کرد، بنابر روایتی که مولانا آورده اونجا میگوید بخل من لله اطال الله و بس آن الله هم نیم من آن کس. اگر بخل میکنم و نمیدم، اگر میبخشم و سخاوت میکنم، همه اینها برای خداست، هیچ کدوم برای هوای نفس نیست. آن الله هم نیم من آنه. این رو بهش میگن بالاترین مقام توکل، که به قول غزالی مثل مرده در دستان شوینده، در دستان مرده شو، کلمیت بین یده یلغصاف. سه مرتبه داره توکل. توکل اولی مثل در مثالهای غزالی مثل طفلی که به دامان مادر و با آغوش مادر پناه میبرد برای اینکه مشکلاتش حل کنه. نوع دوم توکل مثل توکلی که شما بر وکیل خودتون میکنید، یعنی همه کارها رو به او میسپارید که او به جای شما امضا کنه، به جای شما کارها رو براند. و سومی اینکه خودتون رو چنان تسلیم میکنید مثل مردی که در دستان مردشوست و میگید تو به هر طرف میخوای منو بگردان و بغلطان. در جای دیگه مولانا میگه که چون قلم در پنجه تقلیب رب، مثل قلم در دست خداوند که هر جوری میخواد میگردونه، مینویسه، پاک میکنه، خط میزنه و بر میگرده، توقف میکنه و غیره و غیره. من نیم در امر و فرمان نیم خام، تا بیندیشم من از تشنیع عام. عام ما و خاص ما فرمان اوست، جان ما بر رو دوان جویان اوست. فردی ما جفتی ما نز هواست، جان ما چون مهره در دست خداست. ناز آن ابله کشیم و اشاره میکنه به زنش، ناز آن ابله کشیم و صد چو او، نز عشق رنگ و نه سودای بو. ما تنها اون ابله رو، اون جفاکار رو تحمل میکنیم، بلکه نازش رو هم میکشیم و دستش رو هم میبوسیم، برای اینکه خدمت میکنه به ما، برای اینکه تحمل او رازه من رو رشد میده، من رو بالاتر میبره. اگر این نبود من این چنین رشدی پیدا نمیکردم. یکی از دستوراتی بود که در بعضی از کتاب ها من جمله فکر کنم غزالی گفته برای تمرین صبوری برید با آدم های بدخلق دوست بشید، که اونا هرچی ناصبوری میکنند و بدخلقی میکنند، شما با تحمل خودتون، حلم خودتون رو بالا ببرید. یک دستورالعمل یعنی رایجی بود میان صوفیان که بعد ابن جوزی، یکی از منتقدان خیلی شدید و قوی صوفیان است، کتابی داره به نام تلبیس ابلیس، در اونجا بسیاری از این روش های صوفیان رو برای متخلق به اخلاق خوب شدن رو مورد نقد قرار میده. یکیش همینه. یکیش این که مثلا غزالی در آثارش داره میگه کسی که ترسوه و اهل شجاعت نیست بره در کشتی بنشینه وقتی که دریا متلاطمه، تا تمرین شجاعت بکنه و ترس او بریزه. که خب ابن جوزی یک فقیه بود، ولی فقیهانه با او مقابله میکنه، میگه اصلا فقه اجازه نمیده آدم جان خودش رو به خطر بیاندازه. این چه فرمایشی شما میفرمایید آقای امام غزالی که میگید بره بشینه در کشتی وقتی که خطر بسیار نزدیکه و خوف غرق شدن کشتی هست؟ اصلا جایز نیست، این کار حرامه. من یادم یکی از فقهای نجف، من رسالش رو میدیدم، فقیه مشهوری نبود، نوشته بود روزهایی که یخبندونه سوار دوچرخه شدن حرامه، برای اینکه احتمال لغزش هست و ممکنه شخص بیفته و دست و پاش بشکنه. به هر حال این بستگی داره به اینکه شما چه فقیهی باشید، چه درجه از احتیاط رو شرط بکنید، اصلا چه چیزی رو کار فقیه بدونید یا فقیه ندانید و غیره. باری ناز آن ابله کشیم و صد چو او، نز عشق رنگ و نز سودای بو. این قدر خود درس شاگردان ماست، کر و فر ملهمه ما تا کجاست. تا کجا؟ اونجا که جا را راه نیست، جز سنابرق مه الله نیست. از همه اوهام و
تصویرات دور، نور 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 نور. شیخ اینها رو بگفت، اینا که تازه درس هاست که ما به شاگردانمون میدیم، شاگردان ما این کارا رو میکنن، خود ما که اصلا فوق تصوراتیم. ملحمه یعنی جنگ. بهتون باشه در پس از جنگ حنین، یعنی پس از فتح مکه، یه عده ای آمدن و به پیامبر گفتن الیوم یوم الملحمه، امروز روز جنگه، یعنی باید حسابمون رو به طور کامل دشمنانمون تصفیه کنیم، همه اونهایی که با شما مخالفت کردن از دم تیغ بگذرانیم. این شعار می دادن، الیوم یوم الملحمه. پیامبر بهشون گفت نخیر، الیوم یوم المرحمه. در مقابل ملحمه، مرحمه رو قرار داد، گفت اتفاقا تمام است، ما حالا که پیروز شدیم پیروزمندانه عمل می کنیم، یعنی می بخشیم. و بعدم اون جمله مشهورشون رو گفتن، انتم الطلقا، همتون آزادید، همتون آزادید. ابن ابو سفیان، دیگران که خب اون مخالفت ها رو کرده بودن، همشون آزاد شدن و پیامبر هیچ کس رو از دم تیغ نگذران. حتی حمزه عموی پیامبر رو، ببخشید، وحشی که عموی پیامبر حمزه رو کشته بود و خودش رو مخفی کرده بود و پیامبر میخواست که به او دست یابد و او رو به قصاص بکشد، آمد و عذرخواهی کرد و پیامبرم گفت خیلی خوب، برو از کشتنت گذشتم، فقط دور شو، من نبینمت. به هر حال الیوم یوم المرحمه، در مقابل ملحمه. اینجا مولانا ملحمه به کار برده، اینقدر خود درس شاگردان ماست، این که چیزی نیست، کر یعنی حمله کردن، فر یعنی فرار کردن. ما وقتی که میگیم کر و فر، یعنی همون جنگ و گریز. خب تو جنگ یه مرتبه شما حمله میکنید، یک وقت به نوع تاکتیکی عقب می نشینید، فرار می کنید، مجموع اینا رو میگن کر و فر. کر و فر ملحمه ما تا کجاست؟ اون کجاست؟ تا کجا؟ اونجا که جا را راه نیست، فوق مکان است، لا مکان است، جز سنا برق مه الله نیست. سنا یعنی درخشش، درخشش برق ماه خداوند. از همه اوهام و تصویرات دور، به جای میرسد که فوق وهم است و بی صورت است. از همه تصویرات هم دوره. چیه اونجا؟ نور محض است، نور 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 نور. گفت آنجا بیا ما را ببین، اینجا سبکبار آمدن. گفت اون میدان پیکار ما اونجاست، این پایینا و این کارا، این نبردهای ظاهری، حتی تحمل جفای خلق مال شاگردای ماست. اونا میان این درس‌ها رو ما به اونا میدیم تا رفته رفته ارتقا و ترقی حاصل کنند و به مقام نور نور برسند. بعد مولانا میگوید بهر تو از پست کردم گفتگو، از پست یعنی سخن رو پایین آوردم، تا بسازی با رفیق زشت خو، تا کشی خندان و خوش بار حرج، حرج یعنی سختی، تنگنا، از پی از صبر و مفتاح الفرج. صبر کلید گشایش است، چون بسازی با خسی این خسان، گردین در نور سنت ها رسان. یعنی میرسی به نور سنت ها. سنت ها یعنی سنت الهی، که کسانی که پا در جاده سلوک میگذارن و حقش رو ادا و وفا میکنن به مقامات بالا میرسن. چون مراد و کمبیا رنج خسان، بس دیده اند از چنین ماران بسی پیچیده اند. این هم سنت الهی بود که انبیا رنج میدیدن، ولی همین رنج دیدن اونها رو به تدریج تکمیل میکرد. در دفتر دوم خوندیم که هست حیوانی که نامش اشخور است، او به ضرب چوب زفت و لمتر است، تا که چوبش میزنی به میشود، او به ضرب چوب فربه میشود. زین سبب بر انبیا رنج و شکست، از همه خلق جهان افزون تر است. در قرآن هم هست که
پیامبران رو که فرستادیم برای هر کدومشون دشمنانی هم مقرر کردیم. جعلنا لکل نبی عدوا من المجرمین. حالا مفسران گیر کردن در اینجا که خدا اینها رو، نه، خدا اینجوری بیان میکنه، یعنی میگه که همه کار جهان به دست خداست، گویی دشمنی دشمنان با پیامبران هم به امر خداست، هیچ چیزی خب از تحت اراده او بیرون نیست. و این مصلحتی بود، یعنی همه نمیمدن راحت تسلیم پیامبران بشن، مخالفت میکردن، دشمنی میکردن، تا پای قتل پیامبر میرفتن، تا پای رجم و سنگسار کردنشون میرفتن، فتنه ها میانگیختن و شبه برای مریدان ایجاد میکردن، پیشنهادها میدادن، این معجزه رو بکن، اون معجزه رو بکن. ولی تمثیل مولانا چنان که قبلا هم گفتیم بسیار بسیار جالب بود، و اون که گفت کان عودی در تو گر آتش زنند، این جهان از عطر ریحان آکنند. اینا هیچ، نه تنها ضرری به توی پیامبر نمیرسانه، تو مثل عود میمونی، آتشت هم بزنن جهان پر از بوی عطر میشه. یه همچه خاصیتی داره. چون بسازی با خسی این خسان، گردین در نور سنت ها رسان. کم بیا رنج خسان بس دیدند، از چنین ماران بسی پیچیدند. چون مراد و حکم یزدان قفور، بود در قدمت تجلی و ظهور. بیز زدی زد را نتوان نمود، منشه بی مثل را زدی نبود. پس خلیفه ساخت صاحب سینه ای، تا بود شاهیش را آینه ای. پس صفای بی حدودش داد او، وانگه از ظلمت زدش بنهاد او. اینجا کلن مولانا وارد یک فاز دیگری و یک فضای دیگری میگوید که خداوند اصل و رأیش یا ارادش بر این بود که خودش رو نشون بده، اما از طرف دیگه یه قاعده‌ای داریم که زد رو با زد میتوان شناخت، تو عرف الاشیاء و ازدادها. نور رو با ظلمت میشناسیم، ظلمت رو با نور میشناسیم، صدا رو با سکوت، سکوت رو با صدا، جهل رو با علم، علم رو با جهل، اینا رو از روی هر کدوم از روی زدش یا نفیش میشناسیم. اگر این جهان همیشه ظلمت بود، ما اصلا نمیدونستیم نور چیه، نمیتونستیم بفهمیم. جای دیگر میگه پس به ضد نور دانستی تو نور، ضد را می نماید در صدور الاخر. بعد میگه ولی خدا که ضدی نداره. خب اینم یکی جزء اصل است دیگه، خدا ضد نداره، چون ضدها هم دیگر از بین بر میدارن. اگر خدا ضدی داشت، حالا این ضد خدا را از بین برداشته بود، یا خدا اون ضد را از بین برداشته بود، علی حال ضدی نمیماند. یا زد خدا رو مغلوب میکرد، یا خدا زد رو مغلوب میکرد، لذا خداوند نه زد داره نه ند. ند هم یعنی کفر، یعنی همسر، یعنی مانند او. میگن خداوند زد و ند نداره. خب حالا که خدا زد نداره، ما چجوری بشناسیم؟ مشکلیست. اینکه هم اوست نشسته در نظر، من به کجا نظر کنم؟ اوست گرفته شهر دل، من به کجا سفر برم؟ همه جا اوه، به همین دلیلم او رو من نمیبینم، چون به هر طرف نگاه میکنم اونه. اگر ضدی داشت و من به ضدش نظر میکردم، و خود اون اولی رو هم بهتر میشناختم. پس چند تا نکته رو اینجا میگوید مولانا. یکی این که خداوند میخواست شناخته بشه. دومی که شناخته شدن از راه ضده. سومی که خداوند هم ضدی نداره. پس حالا چیکار باید خدا بکنه؟ حالا داره ادامه میگه. حکمت انی جاعلن فی الارض خلیفه، بیز زدی زد را نتوان نمود، یعنی نمیتوان نشان داد. وان شه بی مثل را زدی نبود. پس چیکار کرد؟ خلیفه ساخت صاحب سینه، یعنی صاحب سینه ای را خلیفه ساخت، تا بود شاهیش را آینه ای. اومد و یه آینه خدا درست کرد، به جای این که از روی زد شناخته بشود، از روی آینه کوشید که شناخته بشود. این صفت آینگی در انسان و اینکه خدا بر صورت حق آفریده شده است، از صورت هم این صوفیان ما بالاتر رفتن، گفتن که ما آینه خداییم و خدا در ما تجلی می کند، یعنی در ما خودش رو می بیند و ما هم در خودمون
او رو میبینیم. پس صفای بیحدودش داد او، یعنی این آینه رو خیلی صفا داد، خیلی سیقل و زد و نورخیز کرد، بعد از ظلمت زدش بنهاد او. یک زدی به نام ظلمت هم برای نور خلق کرد. دو علم برساخت. این قصه رو بگذارید که انشاءالله نکته های خیلی نیکوی در اینجا هست. نوبت آتی به سراغ این نقش ازداد در خلقت برویم و ببینیم که مولانا از اونها چه استنباط می کند. فعلا سلام علیکم و رحمت الله. سلام جناب دکتر، خسته نباشید. سلام جناب. سلام جناب. بله، داشتم یه وقت از زاویه عملگرایانه، یکم از زاویه یکم موضع یکم بالاتر به مسائل عرفانی خواستم سوال بپرسم. حالا شاید سوال ساده‌ای باشه و قبلا شاید جوابش رو جایی داده باشید. من سوالم در زمینه تفاوت جنبه‌های فردی و اجتماعی عرفانه. به نظر من خیلی راحت میشه نشون داد که خب عرفان در زمینه جنبه‌های شخصی خیلی یه سری آموزه‌های مثبته و در مجموع سودش به ضررهاش خیلی مشخصا میچربه، ولی شاید یه مقدار سخت‌تر باشه در مسائل اجتماعی بشه همچین حرف رو زد. مثلا همین مثالی که شما گفتید که مثلا از مریدها خواسته شده که نسبت به مرادشون خیلی بدون ظن و بدون شک، حتی در دلشون، حالا شاید حتی یه همچین چیز نسبت به ایمان قلبی به خدا هم سخت باشه، چه برسه نسبت به انسان جایز الخطا. من میخوام شاید اصلا بشه این آرگیو کرد که شاید حتی اون باور زیرین نظام های استبدادی دینی همینه، شاید بشه حتی گفت، حالا شاید حداقل در زمینه جمهوری اسلامی بشه اینو آرگیو کرد. من میخوام اینم، حالا مثال های دیگه هم شبیه همین هست، مثلا چه میدونم آدم یه معلم دینی داره، یه معلم عرفانی داره، ولی شاید با باورهای سیاسی و اجتماعیش همخوانی نداشته باشه، انتقادهایی داشته باشه و بعد اون رابطه شاید طبق این اصول مثلا به هم بریزه. میخوام اینم چجوری میشه این جنبه های سیاسی عرفان رو هم وارد دنیای امروز کرد که بالاخره یه سری قواعد جدیدی بر رابطه بین انسان، رابطه اجتماعی سیاسی تعریف کرده و به هر حال شاید یه کسی قرضهای خودش رو هم بدون اینکه بدونه وارد روابط مریدی و مرادی بکنه و بالاخره ایجاد گمراهی بکنه. حالا امیدوارم که سوالم تا حدودی مشخص بوده باشه. ممنون. بله، البته سوالتون که واضحه و روشنه و البته سوال شاید خیلی های دیگه هم باشه این مطلب. منم گاهی گذاری به این قصه پرداختم، یعنی قصه رو مسکوت نگذاشتم. عرفان، حالا بهتره ما اینجا کلمه تصوف رو به کار ببریم که عام‌تر باشه. به طور کلی از ابتدا که پدید اومد یک نهضت ضد قدرت بود، منتها قدرت‌های آلوده، یعنی وقتی که خلافت که به نام خلافت اسلامی و خلافت پیامبر برپا شده بود، از دوران امویان و بعد عباسیان، اینها به مال و منال آلوده شدند و دست به ظلم بردند و بعد دربارهای با شکوه پدید آوردند و اموال فراوان به سوی اینها سرازیر شد و شب نشینی هایی داشتند و عیش و عشرت های فراوان. اولین صوفیانی که زاهدان بودند خردگیریشون آغاز شد که این دستگاه ها هیچ نسبتی و مشابهتی با زندگی پیامبر نداشته و با اصحاب ایشون که در فقر میزیستند، با جنگجویانی که سبکبار حرکت میکردند و اهل عیش و عشرت و شب نشینی نبودند و اگر میخواستن آنچنان باشند نمیتونستن پیکارجویان مجاهد باشند. و این چنین بود که این انتقاد علیه دربارها خصوصا آغاز شد به نام خلافت دینی و زاهدان دامن از قدرت در کشیدن و حتی با مشایخ و با علما و فقهایی که همگام و همراه با دربارها هم بودند هم همراهی نکردند، حتی از مسجد هم پا بیرون کشیدن و خانقاه برای خودشون ساختن که مشی و مسیر کاملا مجزا و مستقلی داشته باشند. به تو اصلا شما به زادگاه این تصوف اگر نظر کنید که چگونه متولد شد و انگیزه های نخستینشون چی بود که زهد بود، بله، اینها رو در مقابل قدرت قرار داد و مقابل قدرت هم نقد قدرت بود، هم پرهیز از ورود در دستگاه هایی که به قدرت آلوده بود.
خب این البته یکسان نماند، در طول زمان تغییرات بسیاری پیدا کرد، ولی خود این نفس انزوا گرایی و خلوتگزینی باعث شد که بله اینها چندان در حوزه قدرت و سیاست دخالت نکنن، حرفی نزنن، رأیی نداشته باشن و ورودی نداشته باشن. این چنین بود که بیشتر بدل به یک سلوک فردی شد، گویی که یه عده‌ای روانکاو نشستن و این مشایخ پارهشون این چنین بودن که خوب دقایق این رفت آمد افکار و اندیشه ها و انگیزه ها رو در ضمیر مریدانشون تحت نظاره می گرفتن و به اونها می گفتن که چه کنن و چه نکنن برای اینکه از رذایل رهایی بجویند و فضیلت پیدا کنند و غیره، و بلکه هر کدومشون می خواستن یه پیغمبری برای خودشون بشوند. اصلا بساط تصوف این بود، مسیحی بشوند، پیامبری بشوند، مستقلن و مستقیمن وحی رو از خداوند دریافت بدارن، حتی به پیامبر اسلام هم محتاج نباشد. این یه چیزی بود که به زبان نمی آوردن، اما این دنبالش بودن، طالبش بودن که مورد و شمول وحی الهی قرار بگیرن، و به تدریج خودشون رو شاه خواندن. مخصوصا ما در ایران میبینید صفی علی شاه، فلان شاه، اینا یه جور مقام سلطنتی هم برای خودشون در عالم معنا قائل بودن و نسبت به مریدان خودشون هم سلطانی میکردن، سلطنت میبرزیدن، و از اونها البته اطاعت محض میخواستن، چون معتقد بودن اگر شاهان ولایت ظاهری دارن، اونها ولایت باطنی دارن و لذا باطنن باید مریدان تسلیم آنها باشن. خب اینا به تدریج این تئوری ها ساخته و پرورده شد و تعلیم داده شد، یعنی وقتی کسی پاشو میگذاشت در جایی اینها رو دیگه، یعنی در خانقاهی اینها رو پذیرفته بود که باید این چنین عمل بکنه. اینکه این شیوه درست بود یا درست نبود یه بحث دیگری است، اما شما اگر ولایت رو با اون تعریفی که این بزرگان میگفتن قبول بکنه، دیگه پیامدهاش غیر از این نمیتونه باشه که برنویس احوال پیر راهدان، پیر را بگزین و عین راهدان. پیر خود راه است، نه اینکه بر راه است، خود راه است، و بنابراین پا در راه که میگذاری دیگه تو خود چی پای در راه نه و هیچ مپرس، خود راه بگویدت که چون باید رفت. دیگه بقیه دنبال روی اوی و اعتراض نمی کنی مگر اینکه خودت به مقام شیخی برسی. اما اینکه شما می فرمایید که شخص ممکنه با ایده های سیاسی شیخ مخالف باشه، تقریبا اونا ایده های سیاسی نداشتن که این کسی با اونا مخالفت بکنه نکنه. اونجا همه چیز از جنس رازه. راز، اصلا من قبلا گفته بودم که تصوف یا عرفان علم رازدانی و رازشناسی است. یه همچه چیزی است. و وقتی که شما میخواید محرم راز بشید و زیر تعلیم یک شیخ قرار میگیرید، معلومه که قطع اعتراض ندارید، چون اونجا یک تاریکنایی است، چشم کار نمیکنه. یک کسی چراغ قوه به دستشه، تو این تاریکی دست شما رو هم گرفته داره میبره. شما چه میتونید بگید در مقابل رازهایی که او میخواد بر شما کشف بکنه؟ نقد و انتقاد وقتی است که طرفین در روشنایی می نشینند و با یکدیگر گفتگو می کنند و این عیب او رو میبینه، اون عیب این رو میبینه، این نقصان استدلال او رو میبینه، اون نقصان استدلال این میبینه. در اونجا که استدلالی نیست، در اونجا که آرگومنتی وجود نداره که شما بخواید با اون مخالفت بکنید، اونجا رازهایی است و یک کسی که مدعی است که میخواد بر خودش این رازها مکشوف شده و میخواد بر شما هم این رازها رو کشف کنه. فضا رو در نظر بگیرید. یه همچی چیزی است، حالا قبول یا ناقبول چنین فضایی رو ساختن و به او اعتقاد داشتن. البته همطور که مولانا میگه از هزار تا یکیشون از این جور صوفیا بودن، واقعا کسانی که رازدان بودن، بقیه هم در دولت او میزیند، زیر عبای اونا بودند و از سر صدقه اونها زندگی میکردن.
اما سیاست نه، اون که یک بحث دیگری است که اتفاقا حالا اینجا صحبت از کتاب های بنده شد. آخرین کتاب من که قبل از این کتاب به دفتر واسه نیایش منتشر شد تحت عنوان جرس جنبانان اصلاح، من در اونجا اتفاقا وقتی که نوبت میرسد به ذکر آقای خمینی و کارهایی که کرد، کارهای خوب و بدش، اونجا میگم که عارفی کو در سیاست صدر شد، جان مردم نزد او بیقدر شد. اصلا عرفان وقتی که وارد سیاست میشه تخریب کامل میکنه، اصلا اون بساط رو و اون نظام رو نباید اجازه داد وارد سیاست بشه. یه مقاله من دارم تحت عنوان ولایت باطنی و ولایت ظاهری و اونجا توضیح دادم که عرصه سیاست عرصه ولایت نیست. ولایت همون است که صوفیا میگن تسلیم محض. عرصه سیاست عرصه انتقاده، همون که امام علی که حالا این روز و شبها به ایشون هم تعلق داره در ماه رمضان و قتل شهادت ایشون در روز 21 رمضان بود، ایشون صریحا تو نهج البلاغه میگه که چیز نکنید، دریغ نکنید از اینکه مرا نقد بکنید، اگر در من خطایی دیدید، فلسطفی نفسی به خوب قرآن اخته، من برتر از خطا نیستم، فلا تکفون مشورتن به عدلن و مقالتن به حقن، دریغ نکنید از اینکه یک حرف حقی به من بزنید، یک مشورت عادلانهی بدید. ببینید نیمد بگه که من ولایت باطنی دارم شما حق اعتراض ندارید، اینجوری نگفته و نبایدم بگه، و اگر کسی این رو بگه دیگه قابل پیروی نیست. بله در مسائلی که اون مسائل دیگه حالا مقبول کسی باشد یا نباشد که عوالم راز است و عوالم اون باطن عالم است، اونجاها ممکنه شما پیروی کورکورانه از کسی بکنید، انتقاد هم نکنید، حتی در دل هم اعتراضی نکنید، اما در عرصه سیاست اصلا نباید به عرفان و این رازدانی و رازشناسی و حواس و عوام کردن و محرم راز داشتن و نامحرم داشتن، به این چیز اصلا نباید راه داد، اجازه داد. و اون عرصه، عرصه شفافیت است به طور کامل و عرصه اکانتیبیلیتی و پاسخگویی و نقد، اونم نقد بیرحمانه، البته به خاطر منافع مردم. سلام، یقین به علم و دانش ما را به انجام آن وامی دارد نه اراده. ما تا به علم و دانش ایمان نداشته باشیم به آن عمل نمی کنیم. یه کامنت رو فکر کنم یه حالت سوالم هست در این که شما فرمودین راجع اراده و علم رو با هم مقایسه کردین، فکر کنم کامنت اونجا گذاشتن، اگه شما نظری دارین اینو باز کنین. بله درست میگن این دوستمون. ببینید ما البته علم یعنی حکمت نظری داریم و حکمت عملی، حکمت نظری به عمل منتهی نمیشه، همون که مثل هگل مثلا فقط شما ضرورت رو در عالم تشخیص بدید و یا نظام علت و معلول رو بشناسید که چی علت چیست و غیره. اون چه که به عمل منتهی میشه البته خود به خودم منتهی نمیشه، باید به یه جایی برسه که اراده شما رو بجنباند، اون حکمت عملیه. ولی اون حکمت عملی هم چنان که گفتم خود به خود، این که شما بدانید چه چیزای خوبه، چه کارهای خوبه، چه کارهای بده. خیلی ها میدونن این چیزها رو ولی عمل نمی کنن. لذا تقویت اراده شرط است. علم به تنهایی کافی نیست، بلکه بسیاری از نیک و بدها رو میدونن مردم، چی خوبه چی بده، دروغ گفتن بده، غیبت کردن بده، رسیدگی به امور مردم خوبه، حق مردم رو پامال کردن بده. اتفاقا این ایرادایی که مردم از هم میگیرن کاملا نشون میده که خوب بدی ها رو میشناسن، منتها در دیگران میبینن نه در خودشون. ولی همین خیلی خوب نشون میده که ما بدی ها رو میشناسیم. فلانی اینجوریه، فلانی دیدی اونجا اخم کرد، فلانی دیدی اونجا به من محل نذاشت، فلانی دیدی، پس معلومه خوب این نقصان ها و بدی ها رو ما میشناسیم و خوب بلدیم از دیگران عیب بگیریم و ایراد بگیریم، لذا میدونیم. اما اینکه خود منم عامل به اینها باشم و مخصوصا وقتی که تو دوراهی ها هم قرار میگیره، تو چند راهی ها یا در رقابت ها، اینجاست که اخلاقیت خودش رو نشون میده، اینجاست که اراده خودش رو نشون میده. چون تا وقتی که خبری نیست و آدمیان ظاهرا در سلم و صفا زندگی میکنن، اما وقتی که خبری پیدا بشه یعنی چند راهی بشود و شما یکی از این رو باید انتخاب کنید، یا در رقابت قرار بگیرید یا در دشمنی قرار بگیرید، اینجاست که
اون وقت نشون میده که شما چقدر اراده دارید و میتونید به علمتون عمل بکنید. این است اونی که یکی بر طبل علم میکوبد. این درس خونده های دانشگاه هم دیگه همه میان بیرون و خب دنیا چه خبره، اینایی که جنگ را میندازن اینا کیان؟ اینا عالم هن، اینا خیلی هاشون پی اچ دی دارن، اینا درس خونده دانشگاه های خوبن. ولی با کمال تاسف میبینید که اونی رو که روش کار نکردن اخلاق است و اراده است، و اونی رو که بیشتر کار کردن انباشتن ذهن است از فرمول ها و از معلومات. سلام آقای دکتر، خیلی ممنون هستم. من سوالی که داشتم اینجایی که این آقای شیخ داره صحبت میکنه و میگه مثلا این کار شاگردامونه، این کاری که نمیدونم با ناز ابله کشیم و از این کارا، بعد در ادامهش مثلا چیزی که میگه نمیگه که خب حالا من کارم از این حرف رفته بالاتر، من چی کار دارم میکنم، مثلا من چه مبارزه‌ای دارم میکنم، چه جوری دارم خودم پرورش میدم، فقط میگه من کارم ظاهرا درسته، مثلا من رسیدم، یعنی حداقل من اینجوری برداشت میکنم که من اونجایی رسیدم که نمیدونم اوهام و تصور نیست و نوره. آیا این به معنی اینه که میخواد در واقع بگه که به یه جایی اینا رسیدن میرسن که دیگه اصلا لازم نیست رو خودشون کار کنن، یا در واقع قرار به یه جایی برسه که یکم به نظر من تناقض داره؟ البته خب این که سخن اون شیخ که نبوده که در باره خودش این تعریف ها رو بکنه، خب مولانا است در واقع، مشایخ اولیاء الهی به این جهات میرسن. ابتدای دفتر ششم اگر یادتون باشه اونجا گفت که ذره‌ای کو پاک شد از نفس و نفس بعد از آن جنگ او جنگ خورشید است و بس. اگر یادتون باشه اونجا هم که بحث همین جنگ رو میکنه، میگوید که این عالم طبیعت هست که از این جهان زین جنگ قائم میبود، در عناصر در دیگر تا حل شود. این یکی ذره همی پرد به چبان، یکی سوی یمین در طلب. ولی بعد میگه که ولی ذره ها که به خورشید میرسن دیگه این جنگ ها منقطع میشه، تموم میشه، جنگ او جنگ خورشید است و بس. یه جور جنگ دیگری است، جنگ خورشید با ظلمت است. یه وقتی که خود مثلا طبایع به قول قدما یا عناصر با یکدیگر جنگ میکنن، این جنگ طبیعت است. و تا ذره ها در طبیعتن ماجرا همین است، تا عناصر طبیعی وجود دارن. اما وقتی که همه چیز به اصطلاح تبدیل شد یا رفت و ذره ها به خورشید پیوستن، جنگشون میشه جنگ. یعنی در درون خورشید جنگی نیست، خودش با خودش در نزاع و تخاصم نیست. اگر هم جنگی داره، جنگ با ظلمت داره. در اینجا هم همینه. در حقیقت مولانا میگوید که بله، مشایخ همطور که عرض کردم به مقام نفس مطمئنه میرسن. نفس مطمئنه یعنی بی جدال، اطمینان، یعنی دیگه جدالی نیست، یعنی بر شیطان پیروز شدن. چون جدالی که در نفس آدمی است به دلیل حضور شیطان است، به دلیل حضور نفس اماره است. این نفس اماره اگر رام بشه، یا حالا به قول صوفیان اگر کشته بشه، اگر سرش بریده بشه و دیگه اثری و نفسی از او باقی نمانه، دیگه صحنه جدال تمام شده است، دیگه جنگی در کار نیست. بعد از او یه جور کمال دیگری حاصل می شود، نه از راه تضاد. کمالاتی که در طبیعت است، مادامی که آدمی در این عالم طبیعت است، کمال او و تکامل او از راه تضاد و ازداد حاصل میشه. همطور شما می جنگید با بدی ها، می جنگید با شیطان، می جنگید با نفس اماره، و این جنگ ها شما رو پله به پله، اگر مقهور نشید و مغلوب نشید، شما رو بالا میبره. ولی هیچ وقت معنای این سخن این نیست که همیشه تکامل در اثر تضاد است، در اثر پیروز شدن بر ضد است. این یه نوع تکامل است مادامی که شما در عالم طبیعتید. بعدن همطوری که قرآن میگه، میگه که شهدا رو نپندارید که زنده نیستن، بل احیاء عند ربهم یرزقون، رزق از خدا میگیرن، یعنی میخورند و چاق میشن. حالا مثال جسمانیشو میزنیم، اون دیگه از نوع تضاد نیست، از نوع رزق خواری است. یه لقمه هاییست که نورانیست و الهیست، از اون طریق روح اونا تکامل پیدا میکنه. اون بله دیگه از راه ازداد نیست. بنابراین درست است که این جنگ ها متوقف میشه، جنگی نمیماند، اما تکامل میماند به شیوه دیگه.
پرسیدن که آیا باید بپذیریم که پیامبر معصوم است و هیچ اشتباهی در زندگی نمی کند؟ اگر مخالف معصوم بودن ایشان باشیم، آیا خللی در پیروی از ایشان ایجاد میشه نمی کند؟ حالا البته نمیدونم با درس ما چه ارتباطی داره. ببینید، اونچه که مسلم است پیامبر در مقام گرفتن وحی خطا نمی کند. این مقدار از عصمت، چون ما عصمت از گناه داریم، عصمت از خطا داریم. خطا هم باز دو شاخه داره، خطای در گرفتن وحی، خطای در زندگی و تصمیم گیری. خطا اون چی که مسلم گناه نمی کنه پیامبر، گناه کبیره خصوصا نمی کنه. حالا بعضی ها گفتن ممکنه صغیره، ولی فرض کنیم گناه کبیره و صغیره نمی کنه. خطای در گرفتن وحی هم نمی کنه، یعنی اونجا دچار وسوسه شیطان یا خطاهای ذهنی و معرفتی نمی شود. همونجوری که به او می رسد درست و کامل و بی نقص و بی خطا می گیره و تحویل دیگران می ده. اما بنابراین می شه با اطمینان از او پیروی کرد، چون در گرفتن وحی خطا نه. اما اینکه در زندگی، در عمل، در جنگ، در صلح، در نمیدونم رفتار با زنان، در راه رفتن توی کوچه و خیابون، گم کردن خونه، نمیدونم تصمیم نادرست جنگی گرفتن، اینا همش ممکنه. در هیچ کدوم اینا معصوم نیست پیامبر. به همین دلیل ایشون مشورت میکرد که این جنگ رو بیرون شهر ببریم، درون شهر باشه، و یا کمک میخواست از دیگران. وقتی مریض میشد پیش طبیبان، همون طبیبان راه نشین مکه میرفت، را خودش میخواست خودش رو درمان کنه، ممکن بود خطا بکنه. نه، این راه ها بر پیامبر گشود است، نه فقط در مورد پیامبر، ابرا بود ائمه هم هست. اینا این جور خطا کردن ها هیچ چیز عجیب و غریبی نیست. ما در روایات اهل سنت داریم البته ایشان این رو، محی الدین عربی هم نوشتن که، و مورد قبول عموم اهل سنت است، گرچه شیعیان این روایت رو قبول ندارن، ولی به هر حال 90% مسلمین این رو میپذیرن که ایشان عبور میکردن، دیدن که شاخه های نخل نر رو بر شاخه های نخل ماده میتکانند، گرد افشانی میکنن. بعد ایشون گفتن این چه کاریه میکنید پیامبر؟ اونا فکر کردن نهیشون میکنن، یه دست از گرد افشانی برداشتند و سال بعد خورما نیامد و نخلها بار ندادند و بعد اومدن پیش پیامبر به شکایت که آقا ببینید ما محصول نداریم امسال، شما گفتید گرد افشانی نکنید، ما اطاعت کردیم. ایشون گفتن که نه، من منظورم این نبود، من فقط سوال کردم و بعد این سخن، انتم اعلمو به دنیا کم منی و انا اعلمو به آخرت کم من کم، شما به امور دنیا از من واقف ترید، من به امور آخرت از شما واقف ترم. و این حرفیست که من همیشه زدم که پیام اصلی پیامبران برای آبادی زندگی و خانه معنویست. در این جهان هم به اندازه‌ای که لازم بوده دخالت کردن، اونم نه در همه چیز. یعنی اصلا از میاد از پیامبر میپرسیدن معماری چه کار کنیم، شهرسازی چه کار کنیم، لوله کشی چه کار کنیم. ایشون هم مثل بقیه مردم میگه من چه میدونم، خب برین همونطور که باید، و اگه من خودم هم بکنم شاید لوله کشی خونم رو اشتباهی بکنم، و بنابراین شما بیان بس. این خطاها کاملا بر پیامبری که یه بشر جایز الخطاست کاملا جایزه، مشکلی نیست. اما اون خطایی که نیست، اون در اون امور معنوی است و تلقی وحی از خداوند است. بله، سلام علیکم. دکتر صاحب محترم، امید است که جور ساعت و سلامت باشین. بنده یک سوال داشتم در ارتباط به امی یقین و باور. در سوره حاقه یکی از آیات هاست که می فرمان که اینی ظننت و انی ملاق حسابیا. آیا امی زنه که اینجا بکار رفته، آیا ای گمانی که معنی می تایی که امون باور و یقین است که گفته شده، که ما کدام از این میشه که ترجمه درست کرد؟ و همچنان یک جز سوال دیگه من است که یک از اشعار مولانا است که میگن که گم شدن در گم شدن دین من است، نیستی در هست آیین من است. اگر در ارتباط می که اندازه شما شهر بتین خوشحال خواهیم شد. سپاس، تشکر. بله، اون
بستگی داره به اینکه شما از کدام سو به قصه ظن و یقین نظر کنید. نظر من را اگر میخواد نه اونجاها من همون ظنه. جای دیگه هم داریم الذین یظنون انهم ملاقو ربهم. اونجا هم اینی زنن تا انی ملاق حسابیه. من گمان دارم. یعنی معناش این است که خداوند از ما گمان رو قبول داره. و همین که آدم واقعش حالا امروز در عرصه معرفت شناسی مدرن آدمیان در این مسائل جز به گمانی نمیرسن. این که آدم به یقین برسه تقریبا از محالاته. و باز به اعتقاد معرفت شناسان مدرن اونجاهایی هم که افراد میگن ما به یقین رسیدیم در واقع به گمانی رسیدن و فکر میکنن به یقین رسیدن. حتی ابن سینای خود ما میگه بیشتر یقین ها ظنون متراکم است. خیلی جاها که میگن ما یقین داریم ظنی بر ظنی نشسته و تراکم پیدا کرده و ما فکر میکنیم یقینه. یقین به معنای دقیق فلسفیش تقریبا نارسیدنی است، مگر شاید در عرصه ریاضیات و در عرصه منطق. لذا چه در علوم طبیعی و تجربی، چه در امور دینی، چه در خداشناسی، همین که آدم به یه گمانی، به یه احتمال بالایی برسه که بیشتر از اونم نمیتونه برسه، باید اکتفا کرد، فراتر هم نمیشه رفت. خدا هم همون رو قبول داره چون به طاقت بندگانی که آفرید خوب واقفه. بیشتر از اینم از ما نمیخواد چون تکلیف فوق طاقت است. این از این، لذا اونجاهای کلمه یقین به کار رفت در قرآن، اتفاقا اونا رو بعد حمله بر ظن کرد، یعنی بعد حمله بر گمان کرد، برعکس اینکه کسانی ظن رو حمله بر یقین میکنن، میگن این ظنون به معنای یقین است. چون نظر بنده رو میپرسید، من عرض کردم که نخیر، این طرف ظن رو گرفتن خیلی صحیح تر است و با معرفت شناسی هم مناسب تره. اما این که اون بیت مولانا که خوندید، من البته الان تردید دارم که اون بیت مال مولانا باشه. به یقین نمیتونم بگم، یعنی با گمان بالا نمیتونم بگم که از گم شدن، در گم شدن دین من است. این میتونید بگید تو کدوم دفتره؟ البته معناش رو مطابق مذاق مولانا میشه گفت، اما اینکه این شعر حتما از مولانا باشه من نمیدونم. علی ای حال معنای فنا میده دیگه، همون فنایی که در واقع آخرین مراتب سلوکه، یعنی اون هفت وادی رو که عطار میشمارد که از وادی توبه و اینا و این شروع میشود تا به وادی حیرت و بعد به وادی فنا میرسه دیگه. این گم شدن در گم شدن معناش اینه، یعنی فانی بشم و ندانمم که فانی شدم، فنا در فنا. معناش این است. من حالا اطمینان ندارم که اون بیت از مولانا باشه. همه رو به خدا می سپارم تا هفته آینده. و السلام علیکم.